سلام عزیزان، خیلی خوشحالم که در خدمت شما هستم. امروز میخوایم یک کتابی رو به شما معرفی کنیم در مورد زندگی امام حسن و امام حسین علیهم السلام که جنگ رسانه‌ای و تبلیغاتی دشمن رو در زمان این عزیزان به ما نشون میده. بریم با هم کتاب رو بخونیم و برگردیم. صلح امام حسن آتش بس بود و به منظور ایجاد انقلاب بود و این در جملات خود امام حسن پیداست. صلح امام حسن تبدیل جبهه جنگ از روی زمین بود به زیر زمین. اینها را بدانید. امام حسن علیه السلام وقتی دید برای خاطر این که یاور و ناصر حسابی ندارد در میدان رویارویی با معاویه نمیتواند پنجه بیفکند، مبارزه را تمام نکرد. مبارزه را قطع نکرد. جای مبارزه را عوض کرد. از روی زمین مبارزه را برد به زیر زمین. تشکیلاتیش کرد. حزبیش کرد. مخفیش کرد. نهانش کرد. کتاب دو امام مجاهد برگرفته از سخنان مقام معظم رهبری هستش که به خوبی میتونه شبهات ما رو در مورد صلح امام حسن علیه السلام و قیام امام حسین علیه السلام برطرف کنه. خیلی ممنون که ما رو تا اینجا همراهی کردید. عزیزانی که قصد خرید این کتاب رو دارن میتونن به کپشن همین پست مراجعه کنن. یا علی، خدا نگهدارتون.